درود به شما عزیزان، هر کجای ایران و جهان که هستید، همراهان در این کانال یوتیوب. من همونطور که از تیتر برنامه میبینین میخوام چند کلمه‌ای، حالا خطاب به ایشون هست، خانم نرگس محمدی و همفکران و همراهانشون که بیشتر به شکل دسته و گروه عمل میکنن، دسته ها و باندبازی های متداول در داخل حکومت داریم، خارج حکومت هم داریم، در داخل ایران داریم، خارج ایران هم داریم. یعنی در واقع اینی که من میگم دار و دسته، قصد در واقع نیش زدن یا اینها رو ندارم. بازتاب واقعیت یک دار و دسته، یک گروهی هستن، یه مصالح گروهی رو دنبال میکنن، دسته ای هستن، دار و دسته ای هستند، صاحب اماکنی هستند، صاحب حمایت هایی هستند، برخوردار از حمایت هایی هستند و همه اینها میشه دار و دسته. به هر حال خطاب حرف من به خانم نرگس محمدی و دار و دسته ایشون هست. ببینید در مشهد رویدادی رو شاهد بودیم، حالا از طریق رسانه های اینترنتی به برکت تکنولوژی ارتباطات جدید یا تکنولوژی جدید ارتباطات، و مردم هم نزدیک در جریان بود. هفته خسرو علی کردی بود. خانم نرگس محمدی، سپیده قلیان، اینها رفتن در اونجا مثلا سخنرانی کنن و برای فرصتی سیاسی، هر آدم سیاسی سعی میکنه بهره مند بشه از این فرصت ها. منتها در چه جهتی بهره مند بشن؟ در جهت هماهنگی با مردم، در جهت هماهنگی با مصالح مردم و ملت و کشور، یا در جهت مصالح و منافع گروه ها و دار دسته؟ من متاسفم این رو میگم که خانم نرگس محمدی و دار دسته ایشون اون چه رو که امروز در ارتباط با خودشون دیدن، هو شدن ایشون و ناچار به زیر آمدن از به اصطلاح صحنه یا اون استیجی که براشون درست کرده بودن، این بخش بزرگیش ناشی از اقدامات و کردار خود این افراد هست و افراد این چنین، چه در داخل چه در خارج. خانم نرگس محمدی و گروه ایشون، دار دسته ایشون، اولین گام هایی که برداشتن مثل خانم شیرین عبادی متاسفانه حقوق بشر رو خودی و غیر خودی کردن. توجه نداشتن به اینکه حقوق بشر مرزی نداره، خودی و غیر خودی نداره، چپ و راست نداره، مربوط به انسانه. این نیستش که یه عده‌ای چون با ما هستن ما از حقوق اینها دفاع میکنیم. به طور مثال مثلا خانم فاطمه سپهری اگر با ما نیست، خب هیچ جایی اون لابیو که در واشنگتن یا جای دیگه عمل میکنیم کاری نکنیم یا کاری بکنیم که اسمی از اینا به میون نیاد. به طور مثال یا زرتشت احمدی راغب یا خالد پیرزاده، خیلی از اسامی رو خیلی از مردم نمیدونن. اگر یک صفحه نیویورک تایمز رو میگیریم فقط راجع به این 2-3 نفر باشه و بقیه موضوع. اول اجازه بدین نگاه کنیم ببینیم چه اتفاقی افتاد. دو ویدئو رو در پی هم با هم میبینیم. و به نام آزادی دوستان، همراهان، بله، مشاهده کردید آنچه که درباره خانم نرگس محمدی مردم گفتن در
این تجمع و آنچه هم که شعار دادن. حرف من همه اینه که اگر واقعا شما خانم نرگس محمدی، خانم سپیده اولیان و همه کسانی که مثل خانم محمدی و دیگرانی که آمدن با کردارشون مرز کشیدن، حقوق بشر خودی و غیر خودی کردن، اگر هدف واقعی گرفتن ایران، پس گرفتن ایران هست، خب چه راهی، چه مسیری ما رو نزدیکتر میکنه به این پس گرفتن ایران؟ وقتی جمعیتی فریاد میزنه چندین سال پیش و ماهای اخیرم میجنگیم، میمیریم، ایران رو پس میگیریم، مسئله عمده پس گرفتن ایرانه. وقتی شما میاید و عناد به خرج میدید به خاطر عقاید سیاسیتون یا به خاطر سلیقه های سیاسیتون و نه حتی عقاید، همچنان مسئله عمدتون جنگ و ستیز با رضاشاه پهلوی و محمد رضا شاه پهلوی و هنوز به این مقدار اندک خرد نرسیدید که کارنامه گذشتگان رو در ارتباط با نتیجه اعمالی که انجام دادند باید ارزیابی کنیم، نه آنچه که به خورد ما داده شد توسط دیگران. اون موقع هست من از این بابت خب مثال میزنم، خیلی شما ممکنه خوشتون نیاد، خیلی شما ممکن نپسندین این مثال منو، ولی یه آدمی مثل صادق زیبا کلام که به هر حال چه میگن، به همه معانی یک آدم سیاسی زبلی است و کارهایی میکنه، ولی خب میاد میبینه آقا رضا شاه کارهای مثبت بسیار کرده، محمد رضا شاه کارهای مثبت بسیار کرده و میگه اینو. یه آدمی مثلا حتی مثل منتظری که واضح ولایت فقیه میاد میگه و کسان دیگه. این توجیه همه کارهای آقای منتظری یا زیبا کلام یا بقیه نیست، من دارم به یه موضوع بسیار مهم اشاره میکنم. مردم دارن میبینن، نسل جوان که دیگه کسی تبلیغات گذشته که بالای سرشون نیست، خطر جانی داره براشون. همون مجید رضا رهنوردی که علامت پادشاهی ایران رو بر دست خودش خالکوبی کرده بود و دستش رو گفته شده قطع کردن و اعدامش کردن، که شما گفته میشه شما حتی از بردن اسمشون ابا داشتید. خب اینا دیدن، بررسی کردن، هر مشکلاتی هم بوده که قابل حل بوده و در حال اصلاح. یه چند پله برید بالاتر، از یک زاویه وسیعتری نگاه کنید به گذشته و به تاریخ و به اکنون جامعه، نه مثل اون همتای صادراتیتون جیغ بنفش که سعی کردن ازش یک رهبر سیاسی بسازن. بدو تا این بانوی ونزوئلایی ماریا برنده جایزه ادبی صلح نوبل میشه، میدو خودش حاجی ما هم شریک اونجا. این فرصت طلبی های مبتذل راه به جایی نمیبره، راه به جایی نمیبره. شما کجا بیرقی رو برداشتید در دفاع از زرتشت احمدی راغب و از فاطمه سپهری و این بیرق رو با همه سختی هاش نگه داشتید؟ اگر بوده یه باری گفتید و رفع تکلیف کردید و رفته. بنابراین این که شما رو به زیر میکشن از استیج و از اون صحنه و از اون منبر و تریبون، نتیجه اعمال خود شماست، اعمال دار و دسته شماست، اعمال همین فاند بگیرانی است که از زخمهای مردم ایران
تغذیه میکنن و تجارت میکنن میلیون ها میلیون دلار و فرمان میگیرن که چهره‌های خاصی رو در ایران رهبر کنن، امثال شمایان، امثال تاجزاده ها و امثال دیگران. از یک طرف دیگه میگن آقا ما اون فانده ها احترام میذاریم به تصمیم مردم ایران در نهایت، ولی خودشون از این ور آدم تعیین میکنن که از اینا رهبر بسازن برای مردم ایران. این دو دوزه بازان و این دولت های گوناگونی که هست و این فاند بگیرانی که مزد میگیرن برای پیش بردن چنین سیاست هایی که به زیان ملت ایران. شما اگر واقعا واگذار به مردم ایران، خب دیگه به شما چه مربوطی که مردم ایران کیو میخوان کیو نمیخوان، پادشاهی میخوان یا جمهوری میخوان یا هر چی که میخوان دارن میگن دیگه. چرا دخالت میکنی؟ برای دروغ میگن و بر اساس این دروغ ها سعی کردن از شما بی پرده بگم من و دیگرانی چون شما رهبران پلاستیکی بسازن. این پتیاره های سیاسی که در خارج کشور عملا دیگه هناشون رنگ نداره، پتیاره های رنگ وارنگی که هست، پتیاره این مخلوقات شیطانی است در ادبیات کهن انسان ایران. خب از اینا هم سعی کردن بسازن، نشد. چون و چرا نشد پاسخ ساده ای داره. در ایران حکومتی بر سر کار دغل‌کارترین، ریاکارترین، مزورترین، فاسدترین، ظالمترین، دروغگوترین بر سر کاره. پادزهر و کشنده چنین حکومتی درست عکس اینه. راستی، درستی، صداقت و همه اینهاست. با کلک و حقه بازی که نمیشه حکومتی که ختم خود کلک و حقه بازی است برانداخت. اما شمایان متاسفانه خواسته و ناخواسته همراه شدید با حقه بازی ها و کلک های دیگرانی که منافع دیگری رو پیش میبرند، نه منافع ایران و مردم ایران. بعضی از دولت ها حتی منافع ملی خودشون مورد نظرشون نیست، منافع شرکت ها، کمپانی ها و به قول خودشون بیزینس های مورد نظرشون هست که اونها یا سهمی دارن یا بهره ای دارن. به اونها شد بسیار دیدیم. بنابراین برگردم به سر سخن. خانم نرگس محمدی، بانوی ارجمند ایران، جایزه نوبل رو هم به شما اضافه کردن. سوس بیشتری که توجه بیشتری برانگیزن برای مردم ایران نشد. من نمونه های دیگه هم دارم. آقای محمد البرادعی رو، رئیس پیشین سازمان انرژی اتمی، برنده جایزه نوبل هم هست، از همین جنسی که شما گرفتید. خب ایشون در عرصه سیاسی مصر اوائل بسیار محبوب بود، ولی همین که متوجه شدن خواسته و ناخواسته عامل، یعنی داره یه سیاست های دیگه ای رو ناخواسته یا خواسته هرچی که هست پیش میبره دیگران رو، به سرعت از عرصه سیاسی مصر کنار زدن. شما و کسانی چون شما، من متاسفم این رو بگم، واقعیت امروز در مشهد نشون داد مورد اعتماد مردم ایران، اکثریت مردم ایران نیستی. هر سلیقه سیاسی دارید، هر عقیده سیاسی دارید، در این مرحله‌ای که مردم ایران هدفشون پس گرفتن ایران هست
از حکومتی که ایران رو به شکل اشغالگران تا به امروز اداره کرده مربوط به دوره پس از این هست. اگر میبینید و میشنوید شعارهای بسیار رسای این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده یا رضا شاه روحت شاد، به عنوان یک انسانی سیاسی اگر نگاه کنید که هدفش پس گرفتن ایرانه، خب میبینید مردم به این نتیجه رسیدن که یک ستون تاریخی گذشتهشون با کارنامه‌ای که پیش از انقلاب داشته این راهی است برای نجات کشورشون. وگرنه این جوانانی که این شعارها رو میدن شخصا دوره محمد رضا شاه و رضا شاه رو زندگی نکردن، تشخیص درستی دادن که میتونن به این وسیله ایران رو پس بگیرن. پیوستن به این صدا، اگر حتی یک آدم باشید که اعتقادات دیگری دارید، سوسیالیستی کمونیستی دارید، مثل احزاب چپ اروپا، حتی گاه با احزاب مخالف خودشون از صدای اونها حمایت کردن تا ضد مصالح ملیشون به قدرت نرسه. نمونهش فرانسه، نمونهش در همین اسرائیل و جاهای دیگه. معنیش این نیست که از عقاید خودتون بگذارید. این معنیش اینه که شما هم دو سه تا شین پیدا شد چون چندین نفر هستی، این دار دسته صدایی رو تقویت میکنید و همصدایی در یک دورانی که تا پس گرفتن ایران. در اونجا میتونید حزب خودتون داشته باشید، در اونجا میتونید تبلیغ کنید برای نوع نظامی که میخواید داشته باشید. مرحله کنونی ایران میجنگیم، میمیریم، ایران رو پس میگیریم. اکثریت یا هر تعدادی هستن به چه وسیله پس میگیریم؟ معتقدن به وسیله پادشاهی پس میگیریم. تشخیص بسیار اینه که این صدای قدرتمندیه و به کار میاد برای پس گرفتن ایران. شما نیز هم صدا بشید، ایران رو پس بگیرید و بعد در همه پرسی بگید که جمهوری میخوایم، اونم از این نوعش و اونم از اون نوعش. بنابراین یک نتیجه فرعی هم میشه گرفت که واقعا یا یک پرسش فرعی و اما اساسی هم هست، یا آیا واقعا شما مسئلتون پس گرفتن ایران هست یا نیست. پرسشی است از شما و همینطور از صادراتی های حکومت یا مخالف خانهای حکومتی مانند این پتیارگان رنگ وارنگ و بنفش و غیر بنفش در خارج کشور. این پرسش در برابر همه اونها هست. تشخیص دهنده این که شما خواست اصلیتون چه هست، همون مردمی هستن که شما را از صحنه پایین کشیدن. من برای شما متاسفم. روزگارتون خوش عزیزان، که روزگار خوش خواهد آمد بی تردید.